سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد این موضوع صحبت بکنیم که چه کسانی باید غذاهای پتاسیم دار رو در رژیم غذایی خودشون جای بدن. غذاهای پتاسیم دار از جمله موز، بادام، میوه‌های خشک، لوبیا، آووکادو، طالبی، سالمون و اسفناج هستند. پتاسیم یک ماده معدنی ضروریه که تمام بافت‌های بدن به اون نیاز داره. گاهی اوقات از اون به عنوان الکترولیت هم یاد میشه، زیرا حامل بار الکتریکی کوچکیه که عملکردهای مختلف سلولی و عصبی رو فعال میکنه. پتاسیم به طور طبیعی در بسیاری از غذاها و به عنوان مکمل یافت میشه. نقش اصلی اون در بدن کمک به حفظ سطح طبیعی مایع در داخل سلولهای بدنه. سدیم همتای اونه، سطح طبیعی مایع رو در خارج از سلولها حفظ میکنه و پتاسیم به انقباض مایچه‌ها کمک میکنه و از فشار خون طبیعی حمایت میکنه. اما چه مقدار پتاسیم توصیه شده؟ مصرف میزان توصیه شده رژیم غذایی برای پتاسیم بسیار مهمه. با این حال آکادمی ملی پزشکی امریکا دریافت کافی پتاسیم رو به شهر زیر اعلام کرده. برای دختران 14 تا 18 ساله 2300 میلی گرم در روز، برای زنان 19 سال به بالا 2600 میلی گرم و برای زنان باردار و شیرده بسته به سن بین 2500 تا 2900 میلی گرم متغیره. همینطور برای پسران 14 تا 18 ساله 3000 میلی گرم، برای مردان 19 سال به بالا 3400 میلی گرم تخمین زده میشه. همینطور میانگین دریافت روزانه پتاسیم در بزرگسالان حدود 2320 میلی گرم برای زنان و 3016 میلی گرم برای مردانه. نقشی در سلامتی بدن داره. عملکردهای پتاسیم و سدیم ارتباط تنگاتنگی با یکدیگر داره و اثرات متضادی رو در بدن ایجاد میکنن. هر دو از مواد مغذی ضروری هستند که نقش کلیدی در حفظ تعادل فیزیولوژی دارن و هر دو با خطر بیماری‌های مزمن به ویژه بیماری‌های قلبی عروقی مرتبط هستند. مصرف زیاد نمک فشار خون رو افزایش میده که میتونه منجر به بیماری قلبی بشه، در حالی که مصرف زیاد پتاسیم میتونه به شل شدن رگ‌های خونی و دفع سدیم کمک کنه و در این حال فشار خون رو هم کاهش میده. بدن ما روزانه به پتاسیم بیشتری نسبت به سدیم نیاز داره، اما در رژیم غذایی معمولا برعکسه، چون در تحقیقات نشان داده شده که امریکایی ها به طور متوسط روزانه حدود 3300 میلی گرم سدیم مصرف میکنن که حدود 75% اون از غذاهای فرآوری شده تامین میشه و این در حالی است که این افراد فقط 2900 میلی گرم پتاسیم در روز مصرف میکنند. افرادی که از رژیم‌های غذایی پرسدیم و کم پتاسیم استفاده می‌کردند بیشتر در معرض خطر مرگ ناشی از حمله قلبی بودند. در مطالعه‌ای که انجام شد، افرادی که بیشترین مصرف سدیم را داشتند 20% بیشتر از افرادی که کمترین میزان سدیم را مصرف می‌کردند در معرض خطر مرگ به هر دلیلی بودند. خطر مرگ در افرادی که بیشترین میزان دریافت پتاسیم رو داشتند 20% کمتر از افرادی بود که کمترین میزان دریافت پتاسیم رو مصرف می‌کردند. اما آنچه که برای سلامتی مهمه رابطه سدیم و پتاسیم در رژیم غذایی. افرادی که بالاترین نسبت سدیم به پتاسیم رو در رژیم غذایی خود داشتند 2 برابر بیشتر از افرادی که کمترین نسبت سدیم به پتاسیم رو داشتند در معرض خطر مرگ ناشی از حمله قلبی بودند و خطر مرگ در این افراد 50% بیشتر بود. یک متاآنالیز کارآزمایی و مطالعات گروهی در مورد افزایش دریافت پتاسیم بر روی عوامل خطر قلبی عروقی انجام شد و نشان داده شد که مصرف بیشتر پتاسیم از غذا و مکمل‌ها باعث کاهش فشار خون در افراد مبتلا به فشار خون بالا میشه و با 24% کاهش خطر سکته مغزی رو نشان داد. متاآنالیز دیگری از مطالعات کوهورت نشان داد که ارتباط معکوس دوز پاسخ بین دریافت پتاسیم و خطر سکته مغزی وجود داره و این به این معنی است که هرچی دریافت بیشتر باشه خطر سکته کمتر میشه. دریافت حداقل 3500 میلی گرم پتاسیم در روز با کمترین خطر سکته مغزی همراه بود.
اما منابع غذایی پتاسیم کدام هستند؟ پتاسیم به طور گسترده در بسیاری از غذاها به ویژه میوه‌ها و سبزیجات موجوده. سبزیجات برگدار، لوبیا، آجیل، غذاهای لبنی و سبزیجات نشاسته‌ای مانند کدو حلوایی منابع غنی از پتاسیم‌اند. همینطور لیست مواد غذایی که حاوی پتاسیم هستند عبارتند از میوه‌های خشک مثل کشمش و زردآلو، لوبیا، عدس، انواع سیب زمینی‌ها، کدو حلوایی، اسفناج، کلم بروکلی، سبزی چغندر، آووکادو، موز، طالبی، پرتقال، آب نارگیل، گوجه فرنگی، شیرهای لبنی و گیاهی مثل شیر سویا و بادام، ماست، بادام هندی و بادام هستند. اما علائم کمبود و مسمومیت پتاسیم چیه؟ کلیه‌ها برای حفظ سطح طبیعی پتاسیم خون از طریق دفع ادرار مقادیر اضافی پتاسیم رو چون از طریق مدفوع و عرق از بین بره. همینطور شرایط دیگری باعث افزایش از دست دادن پتاسیم بیش از حد میشه، مانند استفراغ، اسهال و استفاده از برخی داروهای ادرار آور میتونه منجر به کمبود پتاسیم در بدن بشه که به نام هیپوکالمی شناخته میشه. هیپوکالمی در بیماران بستری که داروهایی مصرف میکنن که باعث دفع بیش از حد پتاسیم از بدن میشه شایع تره. همچنین در افراد مبتلا به بیماری‌های التهاب روده مثل بیماری کرون، کولیت بیشتر دیده میشه که ممکنه باعث اسهال و سوء جذب مواد مغذی بشه. همینطور به ندرت اتفاق میفته که کمبود پتاسیم به دلیل مصرف بسیار کم غذا به تنهایی ایجاد بشه، زیرا در بسیاری از غذاهایی که روزانه مصرف میکنیم یافت میشه. با این حال مصرف ناکافی پتاسیم همراه با تعریق شدید، همینطور استفاده از داروهای ادرارآور، استفاده از ملین میتونه تهوع و استفراغ شدید رو به همراه داشته باشه که منجر به بیماری به نام هیپوکال میشه که منشأ اصلی اون کمبود منیزیم در بدنه، زیرا کلیه‌ها برای کمک به بازجذب پتاسیم و حفظ سطوح طبیعی در سلول‌ها به منیزیم کافی نیاز دارن. در واقع این کمبود با علائم زیر هم مرتبطه. علائمی مانند خستگی، گرفتگی یا ضعف عضلانی، یبوست، فلج عضلانی و ضربان قلب نامنظم هستش. از طرف دیگر پتاسیم بیش از حد در خون منجر به بیماری هیپرکالمی میشه. در افراد سالم کلیه‌ها به طور مؤثری پتاسیم اضافی رو عمدتاً از طریق ادرار دفع میکنن. با این حال شرایط خاصی میتونه منجر به هیپرکالمی بشه، مثل بیماری‌های کلیوی پیشرفته، مصرف داروهایی که پتاسیم رو در بدن نگه می‌دارند و یا افرادی که کلیه‌هایشان آسیب دیده و از رژیم غذایی پرپتاسیم بیش از 4700 میلی گرم در روز استفاده میکنن. علائم استفاده زیاد پتاسیم عبارتند از ضعف، خستگی، حالت تهوع، استفراغ، تنگی نفس، درد قفسه سینه، تپش قلب، ضربان قلب نامنظمه. یادآوری مهم اینه که نماد شیمیایی پتاسیم K می باشه که نباید با ویتامین K اشتباه گرفته بشه. همینطور جایگزین‌های نمک گاهی از کلورید پتاسیم هم ساخته میشه که جایگزین مقداری یا تمام کلورید سدیم موجود در نمک خوراکیه. اگرچه کسانی که رژیم‌های غذایی با نمک محدود دارند ممکن است محتوای سدیم بسیار پایین اون سود ببرند، اما نمک پتاسیم وقتی گرم میشه طعم تلخی رو به خود میگیره. بنابراین برای پخت و پز توصیه نمیشه و قبل از امتحان نمک پتاسیم حتما باید با پزشک خودتون مشورت کنید. زیرا پتاسیم اضافی برای افرادی که در از بین بردن مقادیر اضافی اون مشکل دارند یا داروهایی مصرف میکنن که میتونه سطح پتاسیم رو در جریان خون افزایش بده خطرناکه. در اینجا در مورد میوه‌هایی صحبت خواهیم کرد که مقادیر زیادی پتاسیم داره. موز گزینه مناسبی برای افرادی است که سطح پتاسیم پایینی داره، چون به ازای هر 100 گرم موز 358 میلی گرم پتاسیم به بدن شما میده و تقریباً به اندازه یک موز کوچک میباشه. همینطور آووکادو سرشار از فیبر و ویتامین C میباشه و پتاسیم بیشتری نسبت به موز داره. حدود 100 گرم آووکادو حاوی بیش از 480 میلی گرم پتاسیم میباشه.
همینطور 100 گرم کیوی بیش از 300 میلی گرم پتاسیم به بدن میده. کیوی سرشار از ویتامین K میباشه که برای رشد استخوان‌ها و دندان‌ها بسیار مهمه. میوه بعدی چالبیه. چالبی منبع خوبی از ویتامین‌های C و A و فیبر و همچنین حاوی 267 میلی گرم پتاسیم در هر 100 گرم میباشد. همینطور زردآلو سرشار از ویتامین A و C می باشه و به ازای هر 100 گرم حدود 259 میلی گرم پتاسیم به شما میده. اما زردآلوی خشک غلظت بالاتری پتاسیم داره. به همین دلیل زردآلوی خشک حاوی 1162 میلی گرم پتاسیمه که به ازای هر 100 گرم زردآلوی خشک می باشه. توجه داشته باشید که میوه‌های خشک کالری زیادی دارند و افرادی که مبتلا به دیابت هستند باید در مصرف اون توجه کنند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه این ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنند. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت